سالون سال تیگه به رهنا شونشینی نقل شب رهنا چندی سرسختی دبوی رهنا. سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قراره با هم گردشی داشته باشیم در غروب استخر لاهیجان. امروز پنجشنبه 25 مرداد ماه و ساعت حدود 7 غروبه. لاهیجان عروس گیلان و زیباترین شهرهای شمال ایرانه. این شهر زیبا در 44 کیلومتری مرکز استان گیلان یعنی شهر رشت و در همسایگی شهرهای لنگرود، آستانه اشرفیه و سیاکل قرار داره. لاهیجان یا به زبان محلی ها لایجان به شهر کلوچه، کوکی و چای مشهوره. لاهیجان سومین شهر و شهرستان استان گیلان از نظر جمعیته. کمتر کسی میدونه که مقبره پدر چای ایران در این شهره که به نام کاشف السلطنه معروفه. قبلا ولاگ گردش در موزه چای ایرانی و مقبره این شخصیت مهم رو در کانال قرار دادیم و اما ولاگ امروز قدم زدن در استخر زیبای لاهیجانه که در پایین شیطانکو یا همان بام سبز لاهیجان قرار داره. این دریاچه یا استخر مهمترین عامل درخشش لاهیجان در بین شهرهای شرق گیلانه، چرا که حاشیه اون جای برای قدم زدن و ورزش در تمام طول شبانه روزه. میشه گفت که زندگی شبانه در اون جریان داره، از 5 صبح که در اطراف این مشغول به ورزش و پیاده روی هستن تا ساعت انتهایی شب که پاتوق گردش و قدم زدن مردم شهره. عمق آب این استخر در بخش‌هایی به 4 متر هم میرسه و از آب اون برای آبیاری مزرعه و شالیزارهای اطراف استفاده میشه. در این ولاگ ما علاوه بر قدم زدن در حاشیه استخر به جزیره وسطی اون که چند سال پیش هم مسدود بوده سری خواهیم زد. راستی ولاگ هایی از قدم زدن شبانه، ولاگ قدم زدن در باران و برف این استخر رو هم در کانال قرار دادیم که لینکش رو براتون در قسمت توضیحات ویدیو قرار میدم. جاهای دیدنی لاهیجان محدود به این استخر نمیشه و علاوه بر مجموعه بام سبز و تله کابین و شهر بازیش میشه به تالاب سوستان، تالاب سوختکو، بازار محلی، پل خشتی لاهیجان، مزرعه قوها، مقبره کاشف السلطنه و موزه چای، مقبره شیخ زاهد لاهیجانی و محله قدیمی گابنه اشاره کرد. محله گابنه به سبک دهه 50 و 60 ساخته شده که ولاگ اون رو هم در کانال قرار دادیم. قدم زدن در این محل شما رو پرت میکنه به دورانی که هنوز کوچه ها تنگ و درها چوبی بوده. پیشنهاد میکنم حتما این ولاگ رو ببینید. پیشنهاد میکنم ولاگ این محله جذاب و دیدنی رو حتما ببینید. اگر به دیدن زیبایی های استان گیلان علاقه دارید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. خواهشاً با لایک‌ها و کامنتاتون ما رو در مسیر بهتر شدن حمایت کنید و برامون بنویسید که دوست دارید از کجای گیلان زیبا براتون ولاگ تهیه کنیم. در ضمن در روزهای یکشنبه و پنجشنبه هر هفته در این کانال ولاگ جدید قرار داده میشه. امیدوارم که از این غروب و از این گردش لذت ببرید.
بیای